سلام به شما عزیزان و همراهان خوب چنل دکتر جاوید. در این ویدیو میخوام در مورد خنک کردن بدن و هیدراته کردن بدن در تابستان مطالبی خدمت شما بگم که بتونید تابستان خیلی خوبی رو داشته باشید بدون اینکه عرق زیادی بریزید یا اینکه پوستتون خراب بشه و یا اینکه خیلی گرما اذیتتون بکنه. خصوصا مناطق گرمسیر توصیه میکنم این ویدیو رو نگاه بکنید. در ابتدا میخوام در مورد خنک کردن تن صحبت بکنم. چطوری بدنهامون رو در حرارت خنک کنیم؟ مگه میشه؟ بله، چرا که نه. بدن انسان یک سیستم داره، سیستم خنک کنندگی داره که خودشو خنک میکنه و حرارت رو متعادل میکنه. راههایی داره، مثلا یکی از اون راهها تعریقه. عرق کردن باعث خنک کردن بدن میشه. پس در تابستان بایستی حتما منافذ پوست ما باز باشه و ما در تابستان ضروری هستش که حمام که میریم کیسه بکنیم. کیسه کردن باعث باز کردن منافذ میشه و باعث تعریق بهتر و راحت تر. مورد دوم، در تابستان بایستی از نوره بیشتر استفاده بکنیم. نوره باعث میشه که هم منافذ باز میشه، هم سودا خارج میشه، اخلاط زائد و اینها خارج میشه. بهتر این که نوره سنتی استفاده بکنید که از ترکیب زرنیخ و آهک هست که این نوره خواص درمانی بسیار فوق‌العاده‌ای هم داره. در طب کهن ایرانی خودمون این موضوع نوره بسیار موضوع در واقع جذاب و علمی و درمانگری هست. یکی از اون اثراتش خنک کردن تن در تابستان هست. این نوره سنتی رو میتونید از سایت دکتر گرین لایف تهیه بفرمایید و از مبدأ عمان به همه کشورها ارسال خواهد شد براتون. مورد بعد عزیزان، در فصل تابستان حرارت کبد رو بایستی کم بکنید. ما میتونیم با غذاهایی که میخوریم حرارت رو در بدنمون تغییر بدیم. وقتی که غذاهایی میخوریم که متابولیسم کبد افزایش پیدا میکنه یا اینکه فشار به کبد میاد یا اینکه برای هضم آنزیم‌های زیادی بایستی ترشح بکنه، اینها باعث افزایش حرارت میشه. خود شما دیدین بعضی وقت غذاهایی میخورین که حرارت بدنتون خیلی افزایش پیدا میکنه. خصوصا غذاهای سرخ کردنی عزیزان به کبد خیلی فشار میاره. من توصیه‌ام اینه در تابستان سرخ کردنی رو به حداقل برسونید، چون حتی کمی هم سرخ کردنی مصرف بکنید حرارت کبد افزایش پیدا میکنه. این تجربه شده است. کسانی که حتی آلرژی هم دارن با سرخ کردنی این آلرژی تشدید میشه و خود اون واکنش هایی که سلول ها نشون میدن و هیستامینی که ترشح میکنن، خود این باعث افزایش حرارت و التهاب بدن خواهد شد. بنابراین آبپز و بخارپز رو جایگزین سرخ کردن بکنید. مورد بعد، برای خنک کردن تن عزیزان بایستی ترشحات و بایستی اون صفرایی که در کبد ساخته میشه و برای هضم چربی ها استفاده میشه وقتی داخل لوله گوارش میریزه بایستی دفع بشه. یبوست باعث افزایش حرارت بدن میشه. حتما ویدیو یبوست ما رو ببینید و راهکاراشو پیدا بکنید. کسانی که یبوست ندارن، روزی 2 بار 3 بار اجابت مزاج دارن، اینها بدن خنکتری دارن، ضمنی که اعصاب آرامتری هم خواهند داشت. مورد بعد، عزیزانی که میخوان خنک باشه بدنشون در تابستان، اینو خوب گوش بدید. ناهار رو سعی بکنید جایگزین بکنید با میوه‌جات، سبزیجات، سالادها. اگر میخواین بدن خوبی داشته باشین و تابستان خوب و خنکی رو از درون خودتون خنکی ایجاد بکنید و راحت بگذرونید، سعی بکنید ناهار رو جایگزین کنید با یه وعده میوه. مثلا انگور بخورید. انگور رو بشورید، سمزدایی که کردید تو آب خوب شستید، خشک بکنید، بعد یه وعده غذاییتون میتونه انگور باشه در وعده نهار که بسیار خنک کننده هست. البته یک رژیم تبرید بدن، خنک کردن بدن با انگور رو هم گفتم، میتونید اونم سرچ بفرمایید در همین چنل ببینید و باعث میشه که کسانی که حرارت بدنشون زیاده تابستان اذیت هستن با این روش به راحتی بدن خودشون رو خنک بکنن. مورد بعد، از لباس‌های نخی استفاده بفرمایید، خصوصا لباس‌هایی که با پوستتون در ارتباط، لباس زیر. وقتی که لباس موادی هست و از جنس پلاستیک هست، قطعاً در واقع اجازه نمیده که اون تبادل هوا اتفاق بیفته و لباس‌های نخی بسیار برای سلامتی مهم هستند و برای خنک کردن تن بسیار مهمه. یکی دیگه از روش‌های خنک کردن تن عزیزان، استفاده از غذاهای خنک با طعم سرد هست. غذاهایی که به شما خنکی میده. میوه‌جات، سبزیجات
به بدن خنکی میده، مثل خصوصا آلوها، انواع آلوها، آلوهای قرمز، آلوهای زرد، آلوهای قطره طلا، آلوهای مختلف. آلو صفرای بدن رو کاهش میده، حرارت بدن رو کم میکنه، خیلی کمک میکنه به خنک کردن بدن. میوه‌جات قرمز، آلبالو، گیلاس، شاهتوت، تمشک و حتی زرشک، انار، اینها به بدن خنکی میدن. رب انار، شربت هایی که شما میتونید در این فصل با این مواد تولید بکنید، به شرطی که تو شکر نزنید، چون شکر خودش حرارت کاذب ایجاد میکنه. با شیرین کننده های طبیعی نوشیدنی های درست بکنید که بدنتون رو خنک بکنه. یکی از اونها سرکه انگبین هست که میتونید در واقع اون رو هم دستورش رو در چنل دکتر جاوید در تلگرام قرار میدیم، ببینید. بعضی از دستورات ترکیبات و داروهایی که داریم در اون چنل قرار میدیم، میتونید عضو چنل تلگرام دکتر جاوید بشید و دستورات رو ببینید. سرکه انگبین با کاهو خنک کننده بدن هست. مواد غذایی که شربت ها و نوشیدنی های خنک یا برخی از مواد غذایی مثل جو، مثل برخی از سبزیجات، سوپ ها، اینها بدن رو میتونه خنک بکنه. یه نکته تو پرانتز خدمت شما بگم، بعضیا فکر میکنن ادویه‌جات خصوصا فلفل، چون وقتی شما میخورید این فلفل باعث گرمای تن میشه. درسته فلفل در ابتدا گرم میکنه بدن رو، ولی به مرور باعث سردی بدن میشه. به خاطر همین در کشورهایی که گرمسیر هستن مثل هند، پاکستان، مثل کشورهای حاشیه خلیج فارس، اینها غذاهای تند میخورن. چرا؟ چون بدن خنک میشه به مرور. زمانی که شما ادویه تند مصرف میکنید، یک فعل و انفعالاتی اتفاق میفته که یک فریبی میخوره در واقع بدن و متابولیسم رو جوری تنظیم میکنه که بدن به سمت خنکی پیش میره. بنابراین فلفل در تابستان خوردنش خوب هست. حتی خرما هم عزیزان باعث خنکی بدن میشه. به خاطر همین در خرماپزان در مناطق گرمسیر خرما میخورن و خرمایی که مصرف میکنن باعث میشه حرارت اونجا رو بهتر میتونن تحمل بکنن. این رو هم در برنامه داشته باشید. در فصل گرم از میوه‌جات اون فصل در اون زمان و خصوصا در اگر همون محیط تولید بشه در همون منطقه و کشور استفاده بفرمایید. قطعاً یه هماهنگی بین طبیعت و بدن ما وجود داره که اگر این رو ادراک بکنیم قطعاً میتونیم بدن سالمتر و با نشاط‌تری داشته باشیم. خب در قسمت دوم میخوام در مورد هیدراته کردن بدن در تابستان صحبت بکنم و کسانی که تو گرما میرن عرق میکنن، اینها بتونن بدن خودشون رو هیدراته بکنن و از حیث آب تامین بکنن سلول‌های بدن خودشون رو. قبل از اینکه وارد این مرحله بشیم، لایک و کامنت شما عزیزان به تیم ما روحیه میده، خصوصا وقتی که شهراتون رو نام میبرید. خیلی باعث خوشحالی ما میشه که از ژاپن، از استرالیا، کشورهای مختلف این ویدیوها رو میبینن. ما خیلی خوشحال میشیم. ممنونم از کامنت های پرمهر شما. برای رفع آتش چه کار بکنیم؟ عزیزانی که آتش زیادی دچار میشن در فصل تابستان این نکات رو گوش بدن. اولا اینکه آب یخ رو استفاده زیاد نکنین. آب یخ آتش رو زیاد میکنه، نه تنها آتش رو کم نمیکنه بلکه بیشتر هم میشه. اگر هم خیلی تمایل داریم به خوردن آب یخ، توصیه‌مون اینه که یخ در آب نباشه. آب که خنک بود در حدی که دندوناتون درد نگیره. اگر آب رو بمکید و به دندون بخوره، آب دندونتون رو آزار نده، اون دمای مناسبی هست. آب رو در دهان نگه دارید، یه مقداری همدما بشه با بدن، بعد قورت بدید. این خیلی نکته مهمی عزیزان که در ویدیو آب من توضیح دادم چرا و چه اثراتی روی کبد میذاره زمانی که آب یخ میخورید و باعث ترشح یه شوک به بدن میشه و باعث ترشح زیاد صفرا میشه. خود صفرا باز بدن رو بیشتر گرم میکنه، آتش رو بیشتر میکنه. بنابراین شما برای رفع آتش از نکتارها بیشتر استفاده بفرمایید، از بذرهای ملین استفاده بکنید مثل خاکشیر، بارهنگ، تخم شربتی، اسفرزه. اینها آب رو میگیرن داخل خودشون. این بذرها دیدین وقتی میخیسونید حالت ژله‌ای پیدا میکنه، وقتی میل میکنید آرام آرام در روده این آب رو پس میده به بدن و بدن هیدراته میشه. وقتی شما آب رو میخورید، خصوصا زمانی که آب یخ مینوشید عزیزان، اتفاقا آب یخ باعث میشه که دفع ادرار اتفاق میفته و بدن خوب هیدراته نمیشه. در جریان باشید. زمانی که این بذرها رو میخیسونید در آب، بدن هیدراته میشه. بنابراین این بذرها در فصل تابستان خیلی خوبه که از شربت‌هایی استفاده بفرمایید، به شرطی که شیرین کنندش از آن شکر سفید نباشه. در ویدیوی مربوط به قندها من گفتم با چه قندهایی استفاده بفرمایید که با بدن سازگارتر باشه.
در مورد بذرهای ملین عزیزان، خصوصا خاکشیر، من ویدیوی جداگانه گذاشتم، میتونید ببینید چون نکات خیلی جالبی داره و خاکشیر میتونه جون بعضی ها رو نجات بده در فصل گرم، خصوصا کسانی که مشکلات گوارشی یا حتی اسهال باشن میتونه با خاکشیر درمان کنن خودشون رو به راحتی در منزل. مورد بعد که برای خنک کردن بدن خیلی کاربردی هست عزیزان، لیمو ترشه. لیمو ترش رو اسلایس کنید و تکه های لیمو رو داخل آب بریزید، در یه بطری یه شیشه همراه خودتون باشه و صبح تا شب میل بفرمایید. این آب و لیمو، تکه های لیمو بسیار ترفند خوبی هست برای خنک کردن و برای رفع آتش، خصوصا افرادی که در بیرون مجبورن برن و محیط بیرون هم ممکنه دماش مناسب خیلی نباشه، گرم باشه. این روش خنک میکنه و هیدراته میکنه بدن. نکته مهم عزیزان، در فصل گرم و در فصل تابستان که شما عرق میکنید، عرق شور نمک از بدن دفع میشه و به خاطر همین باعث نمک رو جایگزین بفرمایید. نمک چیکار انجام میده؟ باعث میشه که آب رو در تن نگه میداره. این نگه داشتن آب در بدن باعث هیدراته کردن بدن میشه. بنابراین نیاز ما در فصل گرم به نمک بیشتر هست از فصل سرد. البته منظورمون از نمک های NaCl، نمک تصفیه شده نیست. نمک قبل از تصفیه شدن، نمک های ارگانیک، نمک های معدنی که مواد مختلفی که بدن ما نیاز داره، تمام املاح رو داخل خودش داره. املاح، فلزات، الکترولیت ها، مواد مختلفی که در نمک وجود داره، مثل آهن، کلسیم، منیزیم، روی، مس، مواد مختلفی که در نمک وجود داره که این املاح در بدن ما هر کدوم در واقع یه وظایف خاصی دارن و اینها بسیار کمک میکنن به سلامتی ما و به اینکه ما عضلاتمون هیدراته بشه و عضلات بهتر عمل بکنن. کسانی که در فصل گرم فعالیت بدنی میکنن، عضلاتشون دچار انقباض و اسپاسم میشه، به خاطر این هست که نمک در بدنشون کم هست. وقتی نمک در بدن به اندازه کافی باشه، در واقع بدن هیدراته میشه. چه میزان نمک؟ نمک به اندازه حدوداً 3 تا 5 گرم در روز کافی هست. یعنی شما هم غذایی که میخورید نمک عادی داشته باشه، البته نمک حتما ارگانیک باشه. قبل و بعد غذا هم کمی نمک بچشید، در حدی که مزه دهانتون شور بشه کافی هست و این میتونه کمک بکنه به هیدراته کردن بدن و عملکرد بهتر سلول های بدن. عزیزان، در سایت دکتر گین لایف ما یه سری تولیدات فرهنگی داریم، کتاب های آموزشی خوب داریم، خصوصا کسانی که دوست دارن روی فکر و اندیشهشون کار بکنن و یه مقداری ارتقا بدن زندگیشون رو به لحاظ اندیشه‌ای و ذهنی. کتاب های خوبی رو قرار دادیم از پروفسور دانش اونجا هست، میتونید کتاب ها رو تهیه بفرمایید و از طریق آمازون براتون یا چاپی یا نسخه دیجیتالش فراهم هست و استفاده بفرمایید در زندگیتون. شاد و پیروز و سالم باشید. خدا نگهدار.